تا الان 3 تا ویدیو از کشور کوبا گذاشته بودیم. رفتیم توی عمق جامعه کوبا، با محله‌های فقیرنشینش آشنا شدیم، با فرهنگ این کشور آشنا شدیم و همچنین با شرایط اقتصادی فوق‌العاده عجیب غریب این کشور و اینکه چجوری علیرغم این همه مشکل دارن توی این کشور زندگی میکنن و انقدر امنه. حالا اومدیم یکی از غیر کوبایی ترین مناطق کوبا رو با هم ببینیم. یکی از توریستی ترین نقاط این کشوره که بریم ببینیم زندگی اینجا چه شکلیه. رسیدیم به وارادرو. اینجا یه دونه شبه جزیره است که یه زمانی آمریکا اومد اینجا رو ساخت. هتل‌های آنچنانی ساخت تو کل این شبه جزیره و یکی از باعث بانیای اصلی پیشرفت کوبا توی دهه‌های اول قرن 20 میلادی شد که بعدش حکومت کمونیستی کوبا اومد تمام این هتل‌ها رو از زیر دست سرمایه‌گذارهای آمریکا کشید بیرون و تبدیلش کرد به هتل‌های ملی و دقیقاً به خاطر اینه که الان دیگه آمریکایی‌ها اجازه ندارن بیان تو این هتل‌های این شبه جزیره بمونن، ولی کانادایی‌ها و خیلی از افراد دیگه از دور دنیا میان فقط سفر کوباشون رو توی این شبه جزیره میمونن و کوبای واقعی رو تجربه نمی‌کنن و حالا ما اومدیم که این جنبه از کوبا رو هم به شما نشون بدیم که ببینین شهر وارادرو و شبه جزیره وارادرو که میگن غیر کوبایی ترین قسمت کوباست چه خبره. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. بریم با هم دیگه آخرین ویدیوی کوبا رو ببینیم و این آخرین قسمت کوبا رو با هم دیگه تجربه کنیم. بزن. منم احسان هستم. اینا مزه است. قطعش نکن. برادر عزیز من که بالاخره یه سفر مفصل با هم دیگه رفتیم و توی این کشور خاص تجربه های خاصمون رو با هم دیگه داشتیم. داداش من احسان. مرسی. داره دقیقاً از کجای این یکی فیلم میگیره؟ عالیه. الان تو مسیر ترینیداد به وارادرویم. این دفعه با یه دونه ماشین معمولی تر، با یه دونه تاکسی جدیدتر داریم میریم برخلاف بقیه روزا که با ماشینای کلاسیک رفته بودیم. هم کولر داره، هم سیستم موزیک داره و همین که خیلی تند میره. آره خلاصه تجربهش یکم کمتر کوباییه این دفعه. این یکی رو گفتیم دیگه یه ذره راحت تر باشه. حالا ولاگ‌های قبلی اگه ندیدین ببینین، خیلی باحال بود ماشینایی که تا الان باهاش این مسیرهای داخل کوبا رو طی می‌کردیم. حالا اینجا وایسادیم برای استراحت کوتاه. میفروشه بسته ها رو ششمی میاره. بریم جلو ببینیم چیا داره این مغازه. یه این قسمت هم خیلی توریستی، همه توریستن. حتی اونورم کافی شاپ و رستوراناش همه توریستی بودن. تو این سوغاتی فروشی از اون ماشین اسباب بازی خوشمون اومدیم بگیریم. فهمیدیم که مغازش دولتیه، نگرفتیم. کلا توی این سفر از اول هدفمون این بوده که از کسب و کارهای غیر دولتی فقط حمایت کنیم. تازه این ماشین هم تاکسی زردار رو گفته بودن دولتیه، واسه همین صبح که اومد دنبالمون سورپرایز شدیم، گفتیم این چرا از این تاکسی زرداست. طرف برامون توضیح داد که یه سری از این تاکسی زردار رو که قبلا دولتی بوده کسب و کارهای خصوصی خریدن و خصوصیش کردن. واسه همین دیگه به حرفش اطمینان کردیم و دیگه سوار شدیم. اون کسی که برامون در واقع جورش کرد آدم مطمئنی بود.
خلاصه به خاطر همینه که الان تاکسی ما اینجوریه. اگه شما اومدین و خواستین از کسب و کار محلی حمایت کنین و همچین تاکسیایی دیدین حتما بپرسین، مطمئن شین که دولتی نباشه. البته اگر که مثل ما هدفتون این باشه، وگرنه که دیگه مختارین. همین الان وارد این شبه جزیره وارادرو شدیم. رسیدیم به این ایربی‌ان‌بی که توی شهر یا شبه جزیره وارادرو گرفتیم. در اتاقمون از این وره، اینها آشپزخونه داریم برای خودمون و این هم اتاق خوابمون. این هم دستشویمون که کلی جای زانو داره برخلاف خونه اولی که توش بودیم و یه دونه آینه. بهترین ویژگی این اتاق اینه که از این مسیر میریم مستقیم میرسیم به ساحل. اینم نقشه مرکز شهر وارادروه که ما قشنگ وسط مرکز شهریم، بغل ساحل. این شبه جزیره همونطور که میبینین دو طرفش آبه. از این ور اگه ادامه بدی و ما الان تو این مرکز شهریم، از این ور ادامه بدی این طرف تمامش این ریزورت های ساحلیه که یه زمانی آمریکایی‌ها اومدن اینجا ساختن و بعدش دولت کوبا همه رو بالا کشیده. حالا بیشتر راجع بهش صحبت می‌کنیم، ولی این دقیقاً همون هتلاییه که آمریکایی‌ها اصلا اجازه ندارن توش بمونن. دولت آمریکا کاملا ممنوعش کرده و ماها باید توی ایربی‌ان‌بی‌ها بمونیم. هرچند که ما خودمون هم در هر صورت ترجیحمون این بود که توی شهر باشیم و به نظر من اصلا تجربه کوبا این نیست که بیای بری توی اون هتل‌های ریزورت‌های نمیدونم آل اینکلوسیو و اینا بمونی. اصلا معنی نداره برای جایی مثل کوبا که اومدیم خود مردم و شرایط مردم و کشور و فرهنگ رو تجربه کنیم. اینم مسیر ایربی‌ان‌بیمون به ساحل. ببینین چقدر نزدیکه. همینجا رسیدیم. چه رنگ فیروزه‌ای هم داره. به به، وای چقدر خوشگله. اومدیم اینجا قیمت اجاره این تخت‌ها رو پرسیدیم. همینا رو تو شهرهای قبلی، ساحل‌های قبلی که رفته بودیم، تخت‌ها رو میدادن نفری 200 پسوس که میشه مثلا 70-75 سنت دیگه. هر چند ساعتی که میخوای روش بمونی. اینجا هم میده 1600، یعنی یک مرتبه قیمت 8 برابر شد. خوش آمدید به وارادروی کوبا. وارادروی خارج از کوبا بهتره بگم. ناظر چه وای در کمرش کشت من وای، زیر چشمی هی منو میپات، منم میدونم که منو میخواد. صدای دریا صدام کن تو هر سال، کنارت هستم برپا که بزنم از اون حرفا. این بار ساحلی که اینجا میبینین مال این هتل است و هتل هم کلا مال دولته. الان پرسیدیم فهمیدیم که بارش دولتیه، به خاطر همین مجبوریم بریم نوشیدنی خودمون رو بگیریم بیایم، چون طرف بهمون گفتش که کل این ساحل اصلا بار خصوصی نداره که بتونیم بریم کنار ساحل نوشیدنی سفارش بدیم. میریم از اون ور میخریم و برمیگردیم دیگه. بساطمون رو گرفتیم و داریم برمیگردیم از این مسیر به سمت ساحل. من میخواد چیزی در دیوار و من نمیتونم کارم انجام بدم. آخ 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 ببخشید.
رفتیم خونه دوشامونو گرفتیم و الان داریم میریم یه شام مشتی بزنیم. از صبحونه‌ای که خوردیم توی ترینیداد تا الان چیز خاصی نخوردیم به جز آبجو. یه قیمت هم گرفتیم از این ماشینای خوشگل که دوباره اینجا هم بتونیم یه تور شهری بگیریم. ترسیدیم دیدیم همه چی اینقدر توی این شبه جزیره گرونه، شاید این ماشینا هم خیلی گرون باشه، ولی دیدیم همون قیمت شهرهای دیگه است و ساعتی $30 برای کل ماشین رو میتونیم بگیریم. فردا دوباره اون تجربه رو تکرار میکنیم به عنوان آخرین روز در کوبا، یا با یه ماشین صورتی یا با یه ماشین شاسی بلنده یا سبز سخت‌دار. آره. الکی. نه آقا ما داشتیم میرفتیم غذا بخوریم، چشمون افتاد به بازار، مجبور شدیم بیایم یه چرخی بزنیم چون که خیلی صنایع دستیشون خوشگله. به گفته راننده‌ای که ما رو آورد اینجا، مردم اینجا حسابی شکم سیرن، چون این توریستا میان اینجا و کلی ازشون این صنایع دستی رو به قیمت‌های بالا میخرن، واسه همین دیگه اینجا لازم نیست دلمون بسوزه و چیز کنیم خریدایی که نمیخوایم بکنیم، فقط یه نگاه میکنیم میریم. که دادیدیم. آره. یا کسایی که مثلا خیلی لاغر باشن و لباسای درست حسابی نپوشیده باشن. آره. اینجا اصلا یه دنیای موازیه، توی حبابه. کوبای واقعی، همه میگن اینجا کوبای واقعی نیست، ولی خب ما هم اومدیم این کوبای غیر واقعی رو هم بالاخره دیده باشیم. این همه ما راجع به این قضیه صحبت کردیم، آخرش یه دونه از اینا خریدیم، وسوسه شدیم خریدیم $6. چیز باحالیه ولی خوشگله. این هم میتونه جا سیگاری باشه، هم جا شمی، هم جا گلدونی، هم لیوان. حتی لیوان هم میتونه باشه. این رستوران کشتیی خیلی قشنگه، خیلی خوبه، ولی اینم دورتیه. اومدیم این رستوران کشتیه، دیدیم که مثل اینکه بیشتر باره، غذا مزا نداره. این همبرگر نوزدی داره $3، بقیه‌اش همه نوشیدنیه. بعد از این همه رستوران گردی بالاخره یه دونه رو انتخاب کردیم نشستیم یکی از رستوران‌های محلی، اومدیم که نوشیدنی و لابستر بخوریم. سلامتی نوش بزنم. این هم از لنگوستای ما و احسان هم یه غذای غیر ماهی میخواست، یه گوشت گرفت. اومدیم پارک جوزون ببینیم چه خبره. رسیدیم به یکی دیگه از رستوران‌های شیک و معروف وارادرو به اسم وارادرو 60. کلی از این پمپ بنزین‌های مختلف و سوراخ کرده زده دم درش. تیربارون کرده این اسمای پمپ بنزینو.
یکم بشینیم و دور هم باشیم تا برنامه‌های پارتیای شهر وارادرو شروع شه. این رستوران فوق‌العاده عتیقه و آنتیکه، خیلی تزیینات باحالی داره. اینجا منتظریم که اون طرف اصلی رستوران بهمون یه میز بدن و بریم بشینیم. اینجا اتاق انتظارشه. قشنگ این رستوران طوری طراحی شده که آدم واقعا برگرده به همون حس و حال دهه 60، همونطور که میگن میای کوبا حس میکنی 60 سال برگشتی به عقب. اینجا دیگه خواستن اون حس رو کاملتر القا کنن. ما نوشیدنی های اسپرسو مارتینی و دایکشیری رو گرفتیم به سلامتی همه. سلامتی. ما اینجا چون قبل شام خورده بودیم همین یه بعد غذا رو فقط گرفتیم که یه سویچه است احسان گرفت که البته خانم خیلی ناراحت شد که ما فقط همینو گرفتیم، ولی خب چیکار کنیم تا خیر خوردیم. ولی دیگه آخه اینجا لابستراشو میده به قیمت 3 برابر جای دیگه، حتی 5 برابر، 3 تا 5 ولی خب ما خورده بودیم غذا جای دیگه ای، لابستر خورده بودیم. خیلی هم ناراحت شد که چرا مثلا کلی منتظر مونده بودیم که میز گیرمون بیاد. 3 تا درینک گرفتیم و سویچه. اشکال نداره، بزرگ میشه یادش میره. امیدوارم. همه اینا صف هستن برای این کلابی که زیر اون کلاب است که ما قبلش توش بودیم، ولی ما از بالا دیدیم خبر خاصی نبود. نمیدونم چرا این همه آدم صف هستن. ما الان طبقه بالا بودیم، قبلش از اون بالا فیلم گرفتیم از این پایین و الان این صفحه رو وایستادیم. ببین تا کجا. خودشون میگن که از هاوانا مردم پا میشن میان اینجا برای این کلابه اینقدر معروفه. معروف ترین کلاب کوباست. آره معروف ترین کلاب کوباست. نفری 250 پزو، یعنی کمتر از $1. یه گفتیم بریم ببینیم دیگه حالا که تا اینجا هستیم. آره دیگه ما هم هی فکر کردیم گفتیم بابا یه کلاب دیگه وایسیم تو صفای نستیم. آخر دیگه جوگیر شدیم گفتیم بابا معروف ترین کلاب کوباست، بزنیم ببینیم بریم داخلش رو ببینیم چه خبر هست و چه خبر میشه در ادامه. این خانم هم سوسکی اومد وارد صف شد. خیلی از سوسکی اینجا وارد صف میشن متاسفانه. ای بابا.
صبح روز دومه توی وارادرو، دوباره پاشده اومدیم ساحل. حالا امروز میخوایم بریم برنامه‌های وارادرو رو تکمیل کنیم، روز آخرمونه توی کوبا. فردا صبح زودم بعد پاشیم بریم سمت هاوانا، چون پروازمون از سمت هاوانا یه ساعت 4 صبح هم تاکسی میاد دنبال ما رو ببره. 2 ساعت و نیم فاصله داریم تا فرودگاه هاوانا. ولی احسان چون از کانادا اومده پروازش از همین وارادروه، واسه همینم وارادرو رو گذاشتیم آخر سفر که دیگه احسان لازم نباشه دوباره برگرده هاوانا، من و نیکا برمیگردیم. احسان هم زودتر پا شد اومد اینجا برای خودش لم داد تا ما آماده شیم و بیایم. چطوری؟ خوب لش کردی؟ موقعی فیلم میگرفتیم که واقعا داشتم یوگا میکردم، نه موقعی که گوشه. Vamos rumbo a Varadero, con el sol en nuestro cielo. Las palmeras van bailando sobre la arena sin miedo. Sus aguas son un espejo. اینا هم صابخونه هامونن، پدر مادر صاحب این ایربی‌ان‌بی که توش موندیم. ببین چه بامزه است، نشسته داره خیاطی میکنه جلوی در خونه. کل خانواده‌شون تو این 2 طبقه زندگی میکنن، شبا میرن اون بالا با هم دیگه گپ میزنن، هنگ اوت میکنن. اینم پدر صابخونه است، پدر میزبانمونه، اینم داخل خونه‌شون. اینجا یه مرکز خرید بغل همین ایربی‌ان‌بیمون. خونه‌ای که گرفتیم هم به مرکز خرید نزدیکه، هم به ساحل، هم به مرکز شهر که پارتی و اینا توش بود دیشب رفتیم. De Varadero, mujer, sol brillando sin querer saber, las olas bailan con el mar azul. گفتیم بیایم اینجا یه سوسیس بگیریم، تبندی بکنیم فعلا توی مسیر پیاده روی که داریم انجام میدیم. Dulce como miel, risas entre vaivén, tierra de sol y ron, donde el amor nunca duerme. Caminando por el malecón, un romance bajo el sol, risas llevan mi canción, Varadero mi corazón. Noches llenas de pasión, bajo estrellas de algodón, cada paso en su rincón es un verso de mi canción. Con los pies en el agua azul, bailo al ritmo sin un... این داره دقیقاً از کجا این یکی فیلم میگیره؟ عالیه. با بطری آبجو چی درست کرده؟ حالا اسمایل زرده رو نداره. بامزه. چه باحال بود. تمام اینا رو با بطری‌های آبجو درست کرده. من اینو نمی‌خواستی بخری؟ اینو میخوام، موتور رو میخوام. این چقدره؟ این جالب نیست؟ خودش درست کرده؟ آره. من که میدونم تو اینو میخوای بخری خودت. اینو بگیریم یا اونو؟ این کرونا هم باحاله. آره. اینا هم قشنگه، اینم دوست دارم. خب برای اینکه تجربهمون دیگه کامل تر بشه یه دونه کالسکه اسبم گرفتیم. پیش به سوی غذا اومدیم رستوران ایتالیایی که پیتزای لابستر بخوریم ولی بسته بود. میریم یه رستوران ایتالیایی دیگه که پیتزای لابستر داره. آره این یکیش 106 باز میکنه. خب بریم ببینیم که خیابون با داخل کالسکه به چه شکلیه.
رستورانش الان خلوته، ولی ما تازه ساعت 2:30 بعد از ظهر الان میخوایم صبحونه بخوریم. موقع معمولا همه توریستا میرن یا تفریحات آبی میکنن یا میرن اون دریاچه‌ای که دیروز دیدیم و شبان که خیلی رستورانا پر میشه و قلقله میشه. برای همین هم رستوران قبلی زده و 6 تا 11 فقط بازه. حالا دیگه ولی ما دیگه اومدیم اینجا. دوستان ما اومدیم اینجا 3 تا پیتزا سفارش شدیم، بعد فهمیدیم که پیتزاهاش انقدره. نگاه، یعنی الان اندازه رو مقایسه کنین با اندازه نیکا، یعنی این معیار مقیاس مقایسه. این الان پیتزاست. ما اشتباه کردیم 3 تا گرفتیم. الان قراره چیکار کنیم؟ چیزی دیگه باید بسازیم با چیزی که هست. بقیه‌اش رو باید ببریم. حالا میبریم تو هتل میخوریم یا شب بخوریم یا بدیم به فقرا. شما دوتا این دوتا رو گرفتین درسته؟ آره. چقدر بزرگه. تو بزن به این. یا ابرفرز. باید بیا بچه بیا. ببین در این حد که ما روی اون میزی که نشسته بودیم نتونستیم بمونیم، مجبور شدیم میز رو عوض کنیم که بتونیم پیتزا رو روش بذاریم. خواستیم قبل از اینکه کوبا رو ترک کنیم یه دونه ماشین کلاسیک دیگه بگیریم و توی شهر وارادرو با این ماشینای آمریکایی قدیمی یه چرخی بزنیم. نماد کشور کوبا. همین ماشین اومدیم توی قسمت هتل‌های خیلی با کلاس و سابق آمریکایی که دولت کوبا کشیدش بالا. الان رسیدیم به سمت شرقی شبه جزیره. تازه فهمیدیم که تمام این کشتی یا نمیدونم اسم اینا چیه، ولی هرچی هست اینایی که تورای وسط آب میبرن سمت شرق جزیره بودن و سمت غرب ما چیزی پیدا نکردیم. اگر که خواستین از این تورای داخل آب برین اسنورکلینگ و اینا، از اینجا شروع میشه. الان دیگه بعد از ظهر دیگه کارشون تمام شده. De Varadero de mujer, sol brillando sin querer saber, las olas bailan con el mar azul, sueños giran como el gran carrusel, Varadero, dulce como miel, risas entre vaivén. با این ماشین زیبامون خدافظی میکنیم. اومدیم غار امبروسلو، امیدوارم درست بگم. بعدش با یه ماشین دیگه قرار برگردیم خونه که اون یکی هم به همین خوشگلیه ولی SUVه. آماده برای غارگردی؟ نیم ساعت تور غاره، نفری هم $5 ازمون میگیره.
noche tiene su magia. رسیدیم به یه قسمت دیگه از غار که مثل این که یه اکوسیستم متفاوته. میخوایم ببینیم کی جرأت داره بره توی این خونه تیمی. سلام، تک تنها پیدا کردم. چیه؟ رحمت. خفاشه؟ یه دونه. که اصلا به قشنگی ماشین اولمون نبود، ولی خب دیگه حسین ببین یه ماشین شاسی بلند دیدیم که صورتی و همین رنگی ها بود ولی خیلی کلاسیک‌تر، قدیمی‌تر، خوشگل بود. گفتیم که اینو هم تجربه کنیم. اصلا دلیل اینکه اون ماشین قبلیه رو رد کردیم دم غاره این بود که اونو هم تجربه کنیم، حداقل چند دقیقه اون ما رو برگردونه اینجا. ولی انقدر که ما این ماشینا رو این یکی دو روز دیدیم و هی شماره‌هاشون رو زدیم تو گوشی که من اشتباه گرفتم، اصلا نفهمیدم اون شاسی بلنده کدومشون بود و این شد که پیداش نکردیم. و حتی تو راه هم که بودیم من این زنگ زدم ببینم بالاخره کی بود این شاسی بلنده، شماره‌اش کدوم بود، پیداش هم نکردم. خلاصه قسمت نشد. آره دیگه حالا ما گفتیم یکم زودتر پیاده میشیم، یکم تو خیابونا راه میریم. احسان هم دیگه رفت خونه که وسایلش رو جمع کنه برای فردا. بالاخره یه دونه از این ماشینا گرفتیم سوار شیم. اون صورتیه رو دیگه پیدا نکردیم ولی حداقل خواستیم تجربهش رو داشته باشیم قبل از اینکه اینجا رو ترک کنیم. حالا این قدیمی تره، اون یکی صورتی خیلی نو بودش، صورتی سفید بود، خیلی خوشگل بود. ولی خب چون اون یکی گیرمون نمیومد از بین اون همه شماره که جمع کرده بودیم اینو سوار شدیم. قرمزه ولی قدم حالا تمیز نیست ولی خب خوبه دیگه، مال سال 1927. خیلی خفنه. رفتیم به دهه 20 میلادی. Summer is over in a flash and you're on your way. Somebody near is hoping for tonight. It's not too late. My mind says yes. You've been here for quite some time. 2 ساعت و نیم تو راه بودیم از وارادرو تا فرودگاه هاوانا. اولش برنامه‌مون این بود که دیروز این مسیر رو طی کنیم، شب نزدیک فرودگاه بمونیم. بعد گفتیم چه کاریه، تا آخرین لحظه پیش احسان میمونیم و صبح زود با تاکسی میایم فرودگاه مستقیم. حالا بریم فرودگاه هاوانا رو ببینیم برای لحظات آخرمون توی کوبا. این هاوانا کلابا که اصلا تو آمریکا پیدا نمیشه. ببین اینا رو $20 میده، تو شهر بخری ارزون تر در میاد چون با دلار دولتی لازم نیست بخریشه. از صبحونه روز آخرمون که با میوه گوآوا گرفتیم با قهوه و هر کدوم از این ست هم شد $10. صبحونه فرودگاهیه دیگه. Hey, I don't get what this is about. You got my head spinning on my shoulders. I feel a burn inside of my chest. See the lines as they blur out. I can feel it knocking me out. You're bringing me higher and higher.
دیگه سفر کوبامون هم به سر رسید و داریم میریم سمت میامی. اگه تا اینجای ویدیوها لذت بردید حتما لایک بفرستید که انرژی بگیریم و اگه هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که ویدیوی بعدی ویدیوی میامیه. امیدوارم از سفر کوبا خوشتون اومده باشه. خیلی خیلی سفر متفاوت و عجیبی بود برای خودمون، خیلی آموزنده، واقعا آموزنده. حالا میامی فقط یه روز هستیم. پروازی که گیرمون اومد به این شکل بود، ما هم گفتیم خب خوبه دیگه یه روز هم میتونیم بریم میامی بگیم. نیکا تا حالا پاشو توی فلوریدا نذاشته، من قبلا 2 بار رفتم ولی میخوایم بریم یه روزه فشرده میامی رو بگردیم، ولی این اولین باریه که نیکا میاد میامی، قطعا آخرین بار نیست چون که یه روز کافیش نیست. توی ولاگ بعد بریم ببینیم توی یه روز چیکارا میشه کرد تو میامی. En Miami con un par de cuero.